سلام دوستان، یکی از اتفاقاتی که توی سرقت کولرگازی رخ میده لوله های مسیشه. ببینید الان من نمیدونم لوله مسی دقیقاً چقدره، ولی فکر نمی کنم کمتر از کیلو 5 میلیون تومان باشه. همین لوله ای که از اینجا از کندانسور رفته تا پایین، حالا هر چقدر اون آقایی که میاد سراغ سرقت از کولر وقتی ببینه نمیتونه دست به خود کولر و کمپرسورش بزنه، میره سراغ لولهش. تا اونجا که میتونید لوله ها رو مخفی کنید، لوله ها رو روشو پوشش بدید که این اتفاق نیفته. حالا بحث ریالیش نیست، لوله رو بخواد بدزده ببره کلشون میخواد برای اون 100 تومن بفروشه، ولی شما بعد بیاد 2 تومن بدید لوله رو بخری، 2 تومن بدید روغن توش بریزه، بعد 2 تومن بدید تعمیرش بکنید، خودش کلی هزینه است. اتفاقی که تو این حفاظ افتاد این بود که ما لوله ها چون بیرون بود و نمی‌از با آهن حفاظ بشه بندیم، به وسیله سیمان و آجر و ملاط روش محکم کردیم.